سلام دوستان، اینجا کانال نیمکته. تو این ویدیو میخوایم درباره بزرگترین رکودی که جهان تا به امروز باهاش مواجه شده که از آمریکا شروع میشه که بهش گریت دپرشن یا رکود بزرگ میگن صحبت بکنیم. دونستن این اطلاعات برای مردم کشور ما که درگیر مشکلات اقتصادی و تورم خیلی زیادی رو تجربه میکنن میتونه خالی از لطف نباشه. همچنین تو انتها درباره تجارت اسلحه صحبت میکنیم و اینکه چرا تجارت اسلحه اصلی ترین تجارت جهانه و آیا اصلا به این رکود ربط داره. اگه تمایل دارین درباره رکود بزرگ، اقداماتی که باعث بدتر شدنش کرد و نحوه سرایتش به بقیه کشورها اطلاعاتی کسب کنید، توصیه میکنم که این ویدیو رو تا انتها ببینید. این رکود از سال 1929 شروع شد تا سال 1939 ادامه داشت. داستان از جایی شروع شد که توی 24 اکتبر 11%، تو 28 اکتبر 12%، تو 29 اکتبر 11% دیگه از ارزش سهام وال استریت یعنی 34% تو ارز کمتر از یک هفته افت کرد و میلیاردها دلار سرمایه به باد رفت. به 24 اکتبر پنجشنبه سیاه و به 28 اکتبر دوشنبه سیاه میگن. بازار کم کم بهبود پیدا کرد اما وارد یه رکود شد، به این معنی که خرید و فروش سهام به شدت افت پیدا کرد. همین باعث شد که توی 2 سال یعنی از 17 آوریل 1930 تا 8 ژوئن 1932 بازار 89% از ارزش خودش رو از دست بده. میانگین صنعتی داو جونز بعد از سقوط وال استریت فقط تو 2 ماه از 381 به 198 رسید. این معیار یه شاخص اقتصادی بازار بورس اوراق بهادار تو آمریکاست که سهام 30 شرکت بزرگ آمریکا رو شامل میشه. یعنی بزرگترین شرکت‌های آمریکایی هم بیش از 50% ارزش خودشون رو از دست دادن. بعد از این سقوط تبعات شروع شد. نرخ بیکاری توی آمریکا به 25% رسید و از اونجایی که اقتصاد خیلی از کشورها به آمریکا وابسته است، این رکود به بقیه کشورها هم سرایت کرد. تولید ناخالص داخلی یعنی GDP تو سراسر جهان 15% کاهش پیدا کرد. رکود اقتصادی سال 2008 رو یادتونه، تو اون زمان فقط 1% کاهش پیدا کرد و تو سال 1929 این مقدار 15% بود. نرخ بیکاری تو بعضی از کشورها به 33% هم رسیده بود. حالا اصلا رکود یعنی چی؟ رکود به زبان ساده یعنی اینکه خرید و فروش کالاهای مصرفی توی جامعه به حداقل خودش برسه و مردم فقط کالاهای ضروری خودشون رو تهیه کنن و سعی کنن که بیشتر پولشون رو نگه دارن. توی این حالت مردم بیشتر سعی میکنن که پولشون رو تبدیل به چیزای با ارزش مثل طلا بکنن و دیگه پولشون رو وارد چرخه اقتصادی کشور نمیکنن. اینجوری چرخه اقتصادی کند میشه و حسابی کارکاسبی‌ها کساد میشه. اما میرسیم به این سوال اصلی که چرا اصلا سهام وال استریت سقوط کرد و رکود شروع شد. این موضوع سالها بررسی شده، هنوزم داره بررسی میشه تا از اتفاق دوباره جلوگیری بشه. اما خلاصش اینه که جنگ جهانی اول یه سود خیلی هنگفتی رو به سمت بلوک غرب و آمریکا بود. همین باعث رشد علم و تکنولوژی شد و کارخونه ها مکانیزه شدن. با مکانیزه شدن کارخونه ها چندین برابر محصولی که قبلا توسط آدما تولید میشد حالا توسط ماشینا تولید میشد. محصولات مازاد به وجود اومد و کارخونه ها یا باید برای محصولات مازادشون مشتری پیدا میکردن یا باید نیروهاشون رو کم میکردن چون دیگه نیازی به این همه نیرو نبود و ماشینالات کار انسان‌ها رو انجام میدادن. اجناس مازاد و دستمزد کارگرا باعث کاهش سود کارخونه ها شد. مثال براتون بزنم، یک کارخونه خودروسازی رو در نظر بگیرید که قبلا با 100 نفر 500 دستگاه تو سال تولید میکرده، الان با 100 نفر 5000 تا دستگاه تولید میکنه. افزایش عرضه نسبت به تقاضا باعث شد که قیمت محصولات پایین بیاد و سود کارخونه ها کم بشه. اینجوری بود که دیگه سرمایه دارا کمتر روی کارخونه ها سرمایه گذاری میکردن و خیلیشون حتی شروع کردن به فروختن سهامشون. اینجوری بود که سهام وال استریت شروع کرد به نوسان کردن و بعد یه مدت سیر نزولی پیدا کرد. دولت خواست که جلوی این سقوط رو بگیره اما در واقع به جای بهتر کردن ماجرا بنزین روی این آتش ریخت. رئیس جمهور هوور پیشنهاد داد که برای اینکه هزینه کارخونه ها کم بشه و سودشون بیشتر بشه و سرمایه گذارا ترغیب به سرمایه گذاری بشن بیان نیروهاشون رو تعلیق کنن یا دستمزد رو کاهش بدن که البته خیلی از کارخونه ها هر دوش انجام دادن. بیکاری و کاهش دستمزدها باعث شد که پول تو دست مردم کم بشه، واسه همین مردم توی خرج کردن خودشون محتاط‌تر شده بودن
و فقط اقلام ضروریشون رو تهیه میکردن و پولشون رو واسه روز مبادا نگه میداشتن. کم کم بعضیا حتی شروع کردن اقلام غیر ضروریشون رو هم فروختن که این باعث شد که افزایش عرضه نسبت به تقاضا توی جامعه بشه و قیمت محصولات افت پیدا بکنه و تورم منفی بشه. کارخونه ها و شرکت ها شروع کردن به ضرر کردن به خاطر اینکه درآمدشون کم شده بود، اما بدهی که به بانک ها به واسطه وامایی که از بانک ها گرفته بودن داشتن به همون میزان قبلش مونده بود. از طرف دیگه مردم چون به پولاشون احتیاج داشتن جلوی بانک ها صف کشیدن تا پولاشون از بانک ها بکشن بیرون. وضعیت بانک ها خیلی خراب بود چون از یه طرفی کارخونه ها و شرکت ها نمیتونستن قسط وام هایی که گرفته بودن رو بدن، از طرف دیگه مردم صف کشیدن تا پولاشون از بانک ها بکشن بیرون. تو 10 ماه اول سال 1930 744 بانک ورشکسته شد و مجموعاً توی دهه 1930 9000 بانک آمریکایی ورشکسته شد. دولت برای اینکه جلوی این ضرر کارخونه ها رو بگیره و مردم ترغیب بشن که بیشتر کالای داخلی مصرف کنن، اومد یه تعرفه سنگین روی کالاهای خارجی بست که به این قانون تعرفه اسموت هاولی میگن که این منجر به فاجعه بزرگتری توی اقتصاد آمریکا و سرایت این رکود به بقیه کشورها شد. اکثر اقتصاددانان معتقدند که تصویب این قانون باعث بدتر شدن و ادامه دار شدن رکود بود و وبسایت سنای آمریکا این قانون رو یکی از فاجعه بارترین اقدامات تاریخ کنگره میدونه. نکته جالب اینه که این اشتباه رو هنوزم یه سری از کشورها از جمله کشور ما انجام میده. مثلا برای حمایت از خودروی ملی تعرفه سنگینی برای خودروهای وارداتی گذاشته و این نه تنها باعث پیشرفت صنعت خودروسازی ما نشده بلکه توانایی رقابتشون رو هم تو بازارهای جهانی از دست دادن. اگر که شما قادر باشی یک مدل تویوتا لندکروز 2000 مدل 3 سال کارکرد رو با قیمت 1 میلیارد تومان خریداری بکنی، خب حاضر بری اینو بخری یا بری یه 206 یا 207 1 میلیارد تومانی بخری. تو اون سالم تری، آره دیگه اون کمتره، نمیدونم فرق نمیکنه. نه فرق نمیکنه. لندکروز با 206 هیچ فرقی نمیکنه. اگه تصادف کردی با دو تاش هیچ مشکلی پیش نمیاد. برگردیم به ادامه داستان. به دنبال تصویب این قانون صادرات آمریکا از 5.2 میلیارد دلار تو سال 1929 به 1.7 میلیارد دلار توی سال 1933 یعنی بیش از 67% کاهش پیدا کرد. از آخرین دست و پا زدن‌های هوور توی سال 1931 این بود که از بانکدارا خواستش که شرکت اعتباری ملی را بندازن تا بانک‌های بزرگ و بانکدارای بزرگ به بانک‌های در حال ورشکستگی کمک کنن. اما در واقع بانکدارا و سهامدار بزرگ هیچ تمایلی به کمک کردن به بانک‌های در حال ورشکسته نداشتن. به خاطر همین شرکت اعتباری ملی عملاً هیچ کار خاصی انجام نداد. بدشانسی این بود که تو همین موقع که رکود از راه رسیده بود یک خوشسالی بزرگی هم توی آمریکا اتفاق افتاد. خیلی از کشاورزا که از بانک‌ها وام گرفته بودن هم به خاطر این خوشسالی نتونستن قسطاشون رو به بانک بدن و خیلی از زمیناشون توسط بانک‌ها مصادره شد و مجبور مهاجرت از روستا به شهر برای پیدا کردن کار شدن. تعداد اینا به قدری زیاد بود که رئیس جمهور مجبور شد زاغه‌هایی به اسم هووروی رو توی سراسر کشور ایجاد بکنه. کتاب معروف خوشه‌های خشم اثر ماندگار جان اشتاین بک هم مربوط به این دوران و داستان خانواده‌ای رو مطرح میکنه که مجبور به مهاجرت از اوکلاهاما هستن. ما تو ویدیوی بعدی مفصل درباره رمان که به زندگی امروز ما ایرانی‌ها خیلی شبیه صحبت میکنیم. حالا بریم ادامه داستان رکود. اینجوری بود که رئیس جمهور هوور حسابی کارو خراب کرد و رفت. فقط میخوام توجهتون رو به این نکته جلب کنم که فقط ما نیستیم که رئیس جمهور خراب کن داریم و آمریکا هم حتی این رئیس جمهور رو داشته. میگه بابا اون ممر و لولو برد گفتش که بابا جون آبو بریز همونجا که میسوزه. رکود روی زاد و ولد هم تاثیر گذاشت و به شدت فرزندآوری کاهش پیدا کرد. میانگین نرخ زاد و ولد تو 14 کشور بزرگ دنیا 12% کاهش پیدا کرد و با اینکه جلوگیری از بارداری خلاف آموزه‌های کلیسا بود، تو اون دوره 50% از زنان به جلوگیری از بارداری پرداختن. تمایل به کار توی زنا به ویژه زنای متأهل هم برای چرخوندن زندگی افزایش پیدا کرده بود. تو مناطق روستایی و شهری کوچیک زنا شروع به کاشتن محصولات کردن تا کمتر مجبور باشن مواد غذایی خودشون رو از بیرون تهیه کنن. زنای روستایی تو آمریکا از کیسه‌های گونی برای خودشون و خانواده‌هاشون لباس تهیه می‌کردن تا مجبور نباشن لباس بخرن.
تو مناطق شهری هم که این امکان وجود نداشت، باز زن‌ها دست به کار شدن. غذای ارزون مثل سوپ و رشته فرنگی و لوبیا بیشتر استفاده میشد. تکه‌های ارزون گوشت رو می‌خریدن و لباسای خودشون رو وصله می‌کردن. با همسایه‌ها مبادله کالا به کالا می‌کردن و خونه‌هاشون توی زمستون سردتر بود. خرید چیزای لوکس مثل مبلمان و لوازم جدید هم به آینده موکول شده بود. این طبیعیه که وقتی شرایط اقتصادی یک کشوری به هم میریزه، تمایل به زاد و ولد اون کشور میاد پایین. کشور ما هم الان شرایط اقتصادی مطلوبی نداره و با وجود تمام سیاست‌های دستوری دولت برای زاد و ولد و افزایش جمعیت، همچنان خانواده‌ها خیلی تمایل به فرزندآوری نشون نمیدن. ماجرای رکود بزرگ خیلی مهمه و بعدا اقتصاددانای بزرگی اون رو بررسی کردن تا بدونن که چجوری آمریکا میتونه جلوی این رکود رو بگیره. توی این زمینه دو تا نظریه وجود داره که اولی دیدگاه پولگرایانه. پولگراها معتقدن که دولت و بانک مرکزی اون دوره باید پول چاپ میکردن و دست بانک‌ها میدادن تا هم بانک‌ها ورشکسته نشن، هم این که بتونن پول مردم رو بدن و مردم نقدینگی دستشون باشه، همین که بتونن به کارخونه‌ها و کسب و کارها وام بدن تا اونا پس مخارجشون بر بیان. اینجوری نقدینگی جامعه میره بالا، پول دست مردم زیاد میشه، مردم خرید میکنن، تقاضا تو جامعه زیاد میشه و در واقع رکود متوقف میشه. اما باید بگیم که این روش یه ایرادی داره، اونم اینه که ارزش پول ملی اون کشور به شدت افت میکنه. اما چرا دولت و بانک مرکزی اقدامی نکرد و فقط شاهد ورشکستگی بانک‌ها بود؟ علت این موضوع قانونیه به اسم استاندارد طلا. آمریکا برای اینکه دلار با ارزش‌ترین پول جهان بشه و تو همه مبادلات ازش استفاده بشه، طلا رو به عنوان پشتوانه پولش قرار میده. قانون استاندارد طلا یعنی نیاز به پشتوانه طلای 40% از اسکناسایی بود که می‌خواست چاپ بشه و ارزش هر دلار وابسته به طلا بود. تو اواخر دهه 1920 آمریکا به سقف این اعتبار رسیده بود و دیگه طلای اضافی نداشت تا بخواد اسکناس چاپ بکنه. دیدگاه دوم دیدگاه کینزیه که میگه تو اون دوره اعتماد به سیستم پولی و مالی آمریکا کم شده بود و مردم مصرف اقلام غیر ضروری خودشون رو به شدت کم کرده بودن. تو این زمان دیگه بخش خصوصی نمیاد روی کارخونه‌ها سرمایه گذاری کنه، چون میدونه که مشتری چندانی برای اجناسش نداره. تو این زمان دولت باید بیاد مالیات کارخونه‌ها رو کم بکنه تا هزینه کارخونه‌ها کم بشه و سرمایه گذارا ترغیب به سرمایه گذاری بشن. از یه طرفی باید نقدینگی رو توی دست مردم زیاد بکنه، مثلا بیاد شغل ایجاد بکنه یا بیمه بیکاری به افراد بده. خلاصه اینکه تو هر دو تا روش باید پول به جامعه تزریق بشه که توی روش اول پول به سیستم بانکی تزریق میشه و تو روش دوم پول به مردم تزریق میشه. اما هر دوش نیاز به تزریق پول داره که همونطور که گفتیم آمریکا به سقف اعتبار خودش رسیده بود و طلای دیگه‌ای برای چاپ کردن پول نداشت. خب تا اینجا جمع‌بندی کنیم. جنگ جهانی اول ثروت قابل توجهی برای آمریکا آورد و به تبع اون علم و تکنولوژی رشد کرد و کارخونه‌ها مکانیزه شد. مکانیزه شدن کارخونه‌ها باعث تولید محصولات مازاد شد و چون عرضه از تقاضا بیشتر شد، جنس‌ها شروع کرد به ارزون شدن و تورم منفی شد. با منفی شدن تورم ارزش سهام کارخونه‌ها افت کرد و سرمایه‌گذارا دیگه سرمایه‌گذاری نکردن و سهاماشون هم واسه جلوگیری از ضرر بیشتر فروختن. اینجوری شد که ارزش سهام وال استریت افت کرد و آمریکا وارد رکود شد. اقدامات رئیس جمهور هوور هم نه تنها شرایط رو بهتر نکرد بلکه شرایط رو بدتر هم کرد. تا اینجا اشتباه‌های ردیفی رئیس جمهور هوور رو بررسی کردیم و میریم سراغ رئیس جمهور بعدی. توی سال 1933 بود که منجی از راه رسید و روزولت با برنامه‌های اساسی به اسم نیودیل روی کار اومد. برنامه‌های اون باعث بهتر شدن شرایط اقتصادی شد. روزولت طرفدار روش دوم یعنی روش کینزی بود و معتقد بود که نقدینگی باید به مردم تزریق بشه. اون یه عالمه کار ایجاد کرد و بیشتر کارها عامل منفعه بودن، مثل کاشت درخت، ایجاد سیلبند، آتش نشانی توی جنگلا و کارهای از این دست. این کارها واسه دولت هزینه خیلی زیادی داشت و سودی هم نداشت، اما در عوض حجم خیلی زیادی پول رو به مردم تزریق می‌کرد. اون 3 میلیون شغل ایجاد کرد و بیشتر افرادی که استخدام می‌شدن مجردا بودن تا بتونن توی اردوگاه‌های نیمه نظامی زندگی کنن و ماهی $30 بهشون میداد. اینجوری بود که پول به طبقه کارگر تزریق شد تا اونا بتونن توانایی خریدن محصولات مصرفی رو داشته باشن و چرخه اقتصاد بچرخه. اقدام دومش این بود که 5 روز بانک‌ها رو تعطیل کرد و قانون بانکداری اضطراری رو تصویب کرد.
توی این قانون بانک‌های سالم تحت نظارت خزانه‌داری آمریکا با وام‌هایی که از دولت می‌گرفتن باز می‌شدن. قانون سومش قانون تعدیل تولید محصولات کشاورزی بود. تو این قانون تولید محصولات کشاورزی کاهش پیدا کرد تا عرضه کم بشه و قیمت‌ها هم زیاد بشه. در این حال هم اتحادیه‌های کارگری رو تشویق کرد تا حقوق کارگر رو افزایش بده. در نهایت اقدام جنجالی روزولت یعنی قانون منع احتکار طلا. یادتونه گفتیم که آمریکا سقف اعتبار چاپ پولش پر شده بود توی اواخر دهه 1920 و دیگه طلایی نداشت تا بخواد به پشتوانه اون پول چاپ کنه. اما روزولت نیاز به پول و نقدینگی داشت به خاطر اینکه 3 میلیون نفر رو استخدام کرده بود و اتحادیه‌های کارگری رو تشویق کرده بود تا حقوق کارگر رو ببرن بالا. پس پول می‌خواست و نیاز بود که پول چاپ بکنه. و همین بود که با این قانون اومد وسط. روزولت تو 5 آوریل 1933 قانون منع احتکار طلا رو صادر کرد. طبق این قانون همه موظف بودن طلاهای خودشون رو در ازای هر اونس 20.67 دلار به بانک مرکزی بفروشن. هر کس از این قانون سرپیچی میکرد 10,000 دلار جریمه و 10 سال زندان به همراه داشت. هر کس مجاز بود که حد اکثر 160 گرم طلا نگه داره و بقیه‌اش رو باید به بانک مرکزی میفروخت. اینجوری بود که دولت طلاهای جامعه رو جمع کرد و با کم شدن طلا ارزشش بالا رفت و ارزش هر اونس طلا به 35 دلار رسید. با سودی که دولت این وسط کرد تونست که پول چاپ بکنه و نقدینگی جامعه رو بالا ببره. دولت‌های ما هم البته به صورت غیر رسمی با یه تفاوت‌های ریزی همین کار رو انجام میدن. به این شکل میان توی بازه‌های قیمت طلا و دلار رو پایین میکشن تا مردم طلا و دلاراشون رو برن برای جلوگیری از ضرر بیشتر بفروشن. اینجوری میشه که میاد طلا و دلارا رو از دست مردم جمع میکنه و توی بازه زمانی بعدترش میاد قیمت دلار و طلا رو افزایش میده. مردم هجوم میرن که برای اینکه ارزش پولشون ریالشون حفظ بشه هجوم میبرن که طلا و دلار بخرن و اینجوری قیمتا بالا میره و دولت سود میکنه. مثلا توی هفته اول شهریور ماه 1401 قیمت دلار 27,000 تومان و قیمت سکه 12,600 بود. و 6 ماه بعدش قیمت دلار بالای 60,000 تومان و قیمت سکه هم به بالای 30 میلیون تومان رسیده بود. اگه میخواین درباره قانون منع احتکار طلا و اثراتی که اون موقع توی جامعه آمریکا داشته اطلاعات بیشتری کسب بکنید توصیه میکنم ویدیوی بچه‌های چورازو که خیلی هم برای زحمت کشیدن و ما لینکش رو توی قسمت توضیحات قرار میدیم و مشاهده بکنید. این وسط یه سری از کشورها راه راحت‌تری رو نسبت به آمریکا انتخاب کردن و اومدن استاندارد طلا رو از پول خودشون حذف کردن و بی پشتوانه پول چاپ کردن. توی این روش ارزش پول به شدت افت میکنه اما نقدینگی دست دولت میره بالا. میتونه حقوق کارگرا رو بده، بدهی بانک‌ها رو تصفیه کنه و از ورشکستگی بانک‌ها جلوگیری بکنه. توی استاندارد طلا چون دولت نمیتونه نامحدود پول چاپ بکنه و میزان نقدینگی محدوده ارزش پول افت نمیکنه اما خب نقدینگی جامعه هم زیاد نیست و خب حقوق با کارگرا و بدهی بانک‌ها هم تصفیه نمیشه. البته باید بگیم که چاپ پول توی کشورهای کمک کننده است که تورم منفی رو تجربه میکنن، یعنی قیمت‌ها در حال ارزون شدنه. چون چاپ پول بی پشتوانه باعث تورم مثبت میشه و اینجوری قیمت‌ها به یه تعادلی میرسه. اما توی کشورهایی که تورم مثبتی رو تجربه میکنن مثل کشور ما که تورم خیلی مثبتی رو تجربه میکنه این روش کارساز نیست چون باعث انفجار تورم و انفجار قیمت‌ها میشه. مردم دیگه توانایی خریدن کالاهای مصرفی رو ندارن و مصرفشون رو به اقلام ضروری محدود میکنن. اینجوری میشه که خیلی از کسب و کارا ورشکسته میشه. کشورهای مثل انگلیس و کشورهای حوزه اسکاندیناوی و ژاپن خیلی سریع از استاندارد طلا خارج شدن و البته خیلی سریعتر از آمریکا از رکود خارج شدن. اما روند خارج شدن آمریکا از رکود خیلی کند بود به طوری که توی سال 1938 جی دی پی آمریکا تازه به مقدارش توی سال 1929 رسید و چیزی که عملاً باعث توقف رکود شد چیزی بود به اسم جنگ جهانی دوم توی سال 1939. حالا چرا جنگ باعث اتمام رکود شد؟ با روی کار اومدن نازی‌ها و هیتلر کم کم تنش‌ها توی اروپا زیاد شد و توی اواخر سال 1937 کم کم جنگ قریب الوقوع به نظر می رسید. اینجوری بود که خیلی از دولت‌ها شروع کردن به تولید سلاح.
کارخونه‌ها سلاح تولید می‌کردن و برای افزایش تولیدشون نیاز به نیروی کار داشتن و خیلی از افراد توی این کارخونه‌ها استخدام شدن. اینجوری بود که عملاً بیکاری توی اکثر کشورها تموم شد و رکود به پایان رسید. ورود آمریکا توی سال 1941 به جنگ جهانی دوم عملاً به رکود پایان داد و نرخ بیکاری توی آمریکا به زیر 10% رسید. رشد اقتصادی آمریکا هم 2 برابر شد. ما تا اینجا رکود رو توی آمریکا بررسی کردیم. بریم یه به صورت خلاصه بررسی کنیم ببینیم که رکود روی بقیه کشورها چه تأثیری داشت. کشورهایی که اقتصاد اونا بر مبنای صادرات بود مثل کانادا، شیلی، فرانسه، آلمان، یونان، ایسلند، ایتالیا، هلند، نیوزلند، لهستان، آفریقای جنوبی و انگلیس کشورهایی بودن که آسیب بسیاری خوردن. جالب اینجاست که بدونید تو دوره‌ای که اکثر کشورها در حال رکود بودن یه سری از کشورها مثل شوروی، چین و اسپانیا اصلا وارد رکود نشدن. و علتش این بود که سیستم دیکتاتوری داشتن و کشورهای منزوی بودن و اصلا مراوده‌ای با بقیه کشورها نداشتن که بخوام وارد رکود بشن. علت اصلی رکود در جهان که شایع شد کاهش 67% صادرات و واردات و تجارت توی جهان بود و کشورهای دیکتاتوری چون صادرات و وارداتی با کشورهای دیگه نداشتن تحت تاثیر این رکود هم قرار نگرفتن. ما تو ادامه رکود رو روی 4 کشور شوروی، ژاپن، انگلیس و آلمان که توی جنگ جهانی دوم نقش مهمی داشتن و از بازیگرای اصلی جنگ بودن صحبت می‌کنیم. تو زمان رکود اقتصاد شوروی به طور پیوسته در حال رشد بود. علتش هم سرمایه‌گذاری زیادی بود که روی صنایع سنگین کرده بود. همین رشد اقتصادی باعث شد که خیلی از مردم جهان طرفدار نظام کمونیستی بشن و حتی خیلی از روشنفکرا این سیستم رو برتر از سیستم‌های دیگه بدونن. خیلی از آلمان و فنلاند شروع به مهاجرت به شوروی کردن و به دنبال بهشت گم شده خودشون توی شوروی بودن. با شروع جنگ جهانی دوم استالین تمام کسایی که از آلمان و فنلاند مهاجرت کرده بودن رو به سیبری و به نیروگاه‌های کار اجباری فرستاد و بهشت اونا رو به جهنم تبدیل کرد. فرزنداشون از خانواده‌هاشون جدا کرد و به یتیمخونه‌ها فرستاد که از سرنوشت اونا مشخص نیست. بعد جنگ جهانی دوم که رکود تموم شده بود کشورهای بلوک غرب با واردات و صادرات رشد اقتصادی خوبی رو تجربه می‌کردن، اما کشورهای کمونیستی چون منزوی بودن این رشد اقتصادی رو نداشتن و بعد از 10 دهه بلوک غرب بسیار پیشرفته‌تر از بلوک شرق. همطور که بالا گفتیم آمریکا تعرفه واردات خیلی از کالاها رو از کشورهای دیگه بالا برد. همین باعث شد که صادرات انگلیس به شدت کاهش پیدا کنه و وارد رکود بشه. تو اواخر سال 1930 بود که بیکاری توی انگلیس از 1 میلیون نفر به 2.5 میلیون نفر رسید و صادرات انگلیس 50% کاهش پیدا کرد. با ورود بریتانیا به بحران سرمایه‌دارا شروع به خارج کردن طلاهای خودشون از بانک‌های انگلیس کردن و طلایی با ارزش 205 میلیون پوند به صورت روزانه از بانک‌های انگلیس خارج می‌شد. همین بحران مالی بود که باعث ایجاد یه بحران سیاسی توی اوت سال 1931 شد. نخست وزیر رمزی مکدونالد و کابینه اون تصمیم گرفتن که مالیات‌ها رو افزایش بدن و هزینه‌ها رو کاهش بدن و برای کاهش هزینه‌ها کاهش 20% مزایای بیکاری رو پیشنهاد کردن که خیلی جنجال برانگیز شد و جنبش کارگری هم قیام کرد. نخست وزیر مکدونالد می‌خواست استعفا بده اما پادشاه جورج پنجم راضیش کرد که بمونه و همه احزاب ائتلاف ملی تشکیل بدن. حزب ملی تشکیل شد و با اینکه احزاب کارگری مخالف بودن مزایای بیکاری کم شد. البته همونطور که گفتیم بریتانیا هوشمندی کرد و زودتر از استاندارد طلا خارج شد و همین باعث شد که آسیب کمتری ببینه و زودتر از رکود خارج بشه. بحران توی آلمان خیلی زودتر از بقیه کشورها ایجاد شد. علتش هم این بود که آلمان بازنده جنگ جهانی اول بود و غرامت‌های سنگینی به کشورهای پیروز پرداخت می‌کرد. اوضاع توی آلمان خیلی نابسامان بود. ناراضی بودن سرمایه دارا از سیاست‌های مالی دولت باعث شد که پولاشون از بانک‌های آلمان بکشن بیرون. بانک رایش توی هفته اول ژوئن 150 میلیون مارک، توی هفته دوم ژوئن 540 میلیون مارک و فقط توی 2 روز 19 و 20 ژوئن 150 میلیون مارک از دست داد. یعنی سرمایه‌گذارا و مردم پولای خودشون از بانک‌ها کشیدن بیرون.
آلمان برای اینکه دچار فروپاشی نشه وام‌های رو از آمریکا گرفت. آمریکا موافقت کرد که آلمان 6 ماه غرامت جنگی پرداخت نکنه. اینجوری آلمان از فروپاشی اقتصادی نجات پیدا کرد. اما با شروع شدن رکود توی آمریکا دیگه این واما قطع شد و بحران اقتصادی توی آلمان دوباره شروع شد. تو اون زمان بیکاری توی آلمان به 30% رسیده بود. این رویداد با به قدرت رسیدن نازی‌ها توی آلمان همزمان بود و هیتلر به قدرت رسید. هیتلر برای اینکه آلمان رو از زیر غرامت‌های جنگ جهانی اول خارج کنه، سرمایه‌گذاری سنگینی بر روی ارتش کرد و شروع به ساخت سلاح کرد. همین باعث شد که تعداد زیادی بیکار به کارخونه‌ها برن و مشغول کار بشن. هیتلر نابغه آلمانی آقای شاخت رو رئیس بانک مرکزی کرد و اون طرحی به نام میفوبیلز رو راه اندازی کرد. بعدا بزرگترین اقتصاددان‌های دنیا اعتراف کردن که فقط یه نابغه میتونسته یه همچین طرحی رو بده. ما طرح میفوبیلز و چگونگی به قدرت رسیدن آلمانی‌ها رو به طور مفصل توی ویدیوی نبرد من توضیح دادیم. لینک این ویدیو رو توی قسمت توضیحات قرار میدم و اگه دوستان اطلاعات بیشتری راجبش کسب کنید به اون ویدیو مراجعه کنید. آلمان داشت رشد اقتصادی عجیبی رو تجربه می‌کرد در حالی که آمریکا توی رکود بود. هیتلر برای اینکه غرامت‌های جنگ جهانی اول رو پرداخت نکنه یه ارتش 700,000 نفری درست کرد که هزینه خیلی سنگینی داشت و برای اینکه هزینه‌های این ارتش رو بتونه تامین بکنه شروع به حمله به کشورهای دیگه کرد و جنگ جهانی دوم آغاز شد. حالا این وسط کشورهایی بودن که از رکود سود برده باشند؟ در کمال ناباوری جواب این سوال بله است و این کشوری نیست جز ژاپن. در ژاپن قضیه متفاوت بود. اونا سریعتر تونستن از رکود خارج بشن و رکود تاثیر مخرب کمتری روی اقتصاد ژاپن داشت. اقتصاد ژاپن طی سالهای 1929 تا 1931 یعنی تو 2 سال به میزان 8% کاهش یافت. این در مقابل آمریکا که حدود 30% کاهش داشت عدد کمی بود. تاکاشی کورکیو وزیر دارایی ژاپن برای خارج شدن ژاپن از رکود مخارج دولت رو به شدت کاهش داد و از استاندارد طلا خارج شد و اجازه داد که ارزش پولش به شدت افت بکنه. همین پایین اومدن ارزش پول باعث شد که مواد اولیه و کارگر توی ژاپن ارزونتر از بلوک غرب باشه و محصولات نهایی ارزونتری تولید بشه. اینجوری بود که خیلی از محصولات از بلوک غرب ارزونتر در می اومد و محصولات ژاپنی جایگزین شد. مثلا منسوجات ژاپنی خیلی سریع جایگزین منسوجات انگلیسی شد و همین سود سرشاری رو برای ژاپن آورد. ژاپن تا سال 1933 از رکود خارج شد و شروع به سرمایه گذاری روی صنایع سنگین کرد و رشد صنعتی ژاپن 2 برابر شد. اگه تمایل دارید درباره این موضوع اطلاعات بیشتری کسب کنید ویدیوی چرا ژاپن پیشرفت کرد و ما نه که لینکش رو توی قسمت توضیحات قرار میدم مراجعه کنید. در انتها میرسیم به سوالی که اول مطرح کردیم، این که چرا تجارت اسلحه تجارت اول جهانه. من بعضی موقع از خودم میپرسیدم که چرا کشورهایی که تولید کننده سلاح هستن با اینکه بعضی موقع مردم خودشون قربانی میشن همچنان به تولید سلاح و فروختن این سلاح‌ها به افراد خطرناکی مثل داعش و طالبان و غیره ادامه میدن. شاید با تمام توضیحاتی که بالا دادیم متوجه بشید که جواب این سوال چیزیه به اسم اقتصاد. سلاح یه چیزیه که اولا مصرفیه، دوما این که هزینه تولیدش خیلی بالاه. گلوله‌ای که مصرف میشه نیاز به جایگزینی دوباره داره. در نتیجه یه سری از کارخونه‌ها تو یه سری از کشورها مداوما در حال کار هستن، مداوما دارن کالای خودشون رو میفروشن و سود سرشاری به اون کشور وارد میشه و عملا اون کشور وارد رکود نمیشه. و شاید متوجه بشیم که چرا یه سری از کشورها تضاد ایدئولوژی ها رو تقویت میکنن. اختلافات قومی توی افغانستان، جنگ داخلی توی سوریه، تضاد بین شیعه و سنی و خیلی از تضادهایی که توی جهان سوم میبینیم که باعث میشه که جهان اول کالای مصرفی خودشون یعنی سلاح رو به ما بفروشه. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با ما بودین. اینجا کانال یوتیوب نیمکت. ما توی این ویدیو خلاصه کتاب میگیم و وقایع تاریخی مربوط به اون رو شرح میدیم. توی ویدیوی بعدی ما درباره کتاب خوشه های خشم که مربوط به دوران رکود اقتصادی نوشته جان اشتاینبک هست رو توضیح میدیم براتون. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.